سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزها و لحظاتتون به خوبی در حال گذر باشه و بدونید در زندگی آرامش از توجه مهمتره. پس اگه کسی رو دوست دارید قبل از اینکه بهش توجه بکنید براش آرامش رو فراهم بکنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. دی پیر می فروش که ذکرش به خیر باد، گفتا شراب نوش و غم دل ببر ز یاد. گفتم به باد می دهدم باد نام و ننگ، گفتا قبول کن سخن و هرچه باد باد. سود و زیان و مایه چو خواهد شدن ز دست، از بهر این معامله غمگین مباش و شاد. بادت به دست باشد اگر دل نهی به هیچ، در معرضی که تخت سلیمان رود به باد. حافظ گرت ز پند حکیمان ملالت است، کوته کنیم قصه که عمرت دراز باد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ برای دلداری شاه شیخ ابو اسحاق بعد از شکست‌های پشت هم از امیر مبارزالدین و زمانی که متواری بوده سروده شده. حافظ از میفروش یا پیر مغان یاد میکنه که برای فراموش کردن مستی رو توصیه میکنه و اینکه در راه باده نوشیدن نباید از آبرو ریختن هراسید و گفته هرچه باد باد، چرا که این دنیا گذرا هست. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه در باطن خودتون، در درون خودتون دچار غمی شدید و باید بدونید که این دنیا نه سودش ارزش داره و نه زیانش، پس قصه خوردن هم فایده‌ای نداره. زندگی از آن شما هست، نه شما از آن زندگی. در دنیایی که تاج و تخت سلیمانی به باد میره باید بدونید که این دنیا هیچ ارزشی نداره که بخواید بابتش غمگین باشید. پند و اندرز و نصیحت بزرگان رو بپذیرید، به گوش جان بشنوید و سعی کنید غافل نشید از این زندگی. هرچند که همیشه نصیحت خوشایند انسان نیست، ما آدم ها همیشه از نصیحت خوشمون نمیاد، اما گاهی وقتها این نصیحت های حکیمانه رو باید بپذیریم، چون گاهی وقتها بزرگان ما راههایی رو رفتن که دارن از تجربیاتشون در اختیار ما قرار میدن. حافظ میگه طوری شده که تمام هم و غم زندگیتون کار شما و سود و زیان اون شده. بیش از اندازه خودتون رو درگیر مسائل کاری و مادی کردید. شما که میدونید پول و مادیات دنیا فانی هستن و از بین میرن، پس چرا خودتون رو بیش از اندازه آزار میدید و حرف کسی هم به گوش شما نمیره؟ اگر میخواید عمری طولانی همراه با شادی و سعادت داشته باشید، بهتره بیش از اینکه به پول و مال‌اندوزی فکر بکنید به خودتون فکر بکنید. در واقع پولتون هست که باید برای شما آسایش و آرامش رو فراهم بکنه، برای شما رفاه رو بیاره، برای شما خوبی، خوشی و تفریح رو بیاره. نه اینکه شما در اختیار پول و کارتون باشید، نه اینکه شما طمع بورزید به مال دنیا، نه اینکه شما همش در اختیار داشته هاتون باشید. دوستان، اگر نیت کاری دارید و قرار کاری رو انجام بدید، حافظ میگه قبل از هر چیز فکرهای نادرست، پریشان و تردید آمیز رو از سرتون بیرون بکنید و بعد شروع بکنید برای انجام این کار. این کار برای شما خیر به همراه داره و بدونید کسی که تلاش بکنه موفق هم میشه. اما در این بین شخصی بلند قد، سیاه رو، با ابروهای کشیده و بینی بلند به شدت به شما حسادت میکنه
و در صدد این هست که یک جایی به شما آسیب بزنه، به شما ضرر برسونه. مواظب این شخص باشید. دوستان، حافظ داره بهتون توصیه میکنه که کمی به پدرتون بیشتر توجه بکنید، چون رنج فراوانی رو در زندگی کشیده برای اینکه بتونه یک زندگی نسبتا خوبی رو برای شما و برای اعضای خانواده فراهم بکنه. اما این اواخر ممکنه مادرتون با حرفهای تندش باعث ناراحتی و رنجش پدرتون شده باشه و در حال حاضر به محبت شما احتیاج داره. باید بدونید پدرتون شما و مادر و اعضای خانواده‌تون رو واقعا دوست داره و تمام تلاشش رو کرده برای اینکه یک زندگی خوب و آروم رو برای شما فراهم بکنه. شاید در بعضی از موارد موفق به انجام این کار نشده باشه، اما بدونید که یک پدر همیشه تمام تلاشش رو انجام میده. دوستان، در مورد نیتی که دارید، حافظ میگه این نیت فکر شما رو خیلی رنجیده خاطر کرده، خیلی بهش فکر میکنید و این فکر کردن بیش از حد شما رو به خطر انداخته، شما رو به شک انداخته، طوری که نمیدونید راه درست چیه، کار درست چیه و حتی نمیتونید این فکر رو از ذهنتون بیرون کنید، حتی نمیتونید بی خیال این موضوع بشید. توصیه حافظ به شما اینه که با خودتون در این مورد کنار بیاید، در این مورد منطقی برخورد بکنید. اگر این فکر، اگر این موضوع و نیت واقعا شما رو داره اذیت میکنه و نمیدونید چه اقدامی انجام بدید، بهتره رها بکنید این موضوع رو تا زمانی که آمادگیش رو داشتید اقدام بکنید. چون انسان عاقل جهان رو برای خودش آسون میگیره و اندیشه های بیهوده، فکرهای بیخود رو در سرش جا نمیده. از توان ذهنی خودش استفاده میکنه برای افکار و ایده هایی که میتونه اونها رو عملی بکنه و به سرانجام برسونه. عینک بدبینی رو بر میداره و با خوشبینی، با خوبی به اطرافش نگاه میکنه. با کسی سر جنگ نداره. انسان عاقل کسی هست که با خودش در صلح. زمانی که با خودتون در صلح باشید میتونید با اطرافیانتون هم صلح رو برقرار بکنید، ازشون توقع بیجا نداشته باشید. اگر حرفی میزنن نرنجید ازشون و خیلی راحت حرفها رو میشنوید و میگذرید. دوستان، اگر نیت فرزند داشتید، باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه که یکی از اونها در زمینه‌های تحصیلی به یک فرد خیلی باهوش تبدیل میشه. و اگر نیت ازدواج داشتید، باید بگم یک همسر خوب با امکانات مناسب، با شرایط ایدئال نصیبتون میشه و این ازدواج خوب براتون رقم خواهد خورد. دوستان، اگر نیت سفر دارید و براتون این سفر پیش نمیاد، باید بدونید که در حال حاضر به صلاحتون نیست که به این سفر برید. و دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن، باید بگم برای خرید و فروش خیلی عجله نکنید. موقعیت در حال حاضر برای شما فراهم نیست. در آخر هم دوستان، حافظ بهتون توصیه میکنه برای اینکه شرایط خوبی داشته باشید، برای اینکه موفقیت رو از آن خودتون بکنید، بهتر ارادتون رو تقویت بکنید تا با اراده قوی بتونید به همه چیز مسلط باشید. پیروزی در چند قدمی شماست. موفقیت در دستان شما قرار داره، به شرط اینکه به خودتون متکی باشید و تسلط کافی روی اموری که انجام میدید داشته باشید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. همونطور که همیشه بهتون گفتم، یکی از لذت بخش‌ترین کارهایی که من بین کارهای روزمره‌ام انجام میدم اینه که ببینم ویدیوها چند تا ویو خورده، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این کار برای من خوندن کامنت‌های پرمهر و محبت شما عزیزان هست که این انگیزه و این انرژی رو در من ایجاد میکنه که من فارغ از تمام دغدغه‌ها و مشکلاتی که دارم، چه
چه در محیط کارم و چه در منزل، اما دوست داشته باشم ادامه این راه و ادامه این کار پرفراز و نشیب رو با شما و در کنار شما عزیزان طی بکنم. خیلیاتون به من لطف دارید، در تلگرام با من در ارتباط هستید، از مسائل و مشکلات خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گره از مشکلات شما باز بکنه. از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا بکنید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.